اگه لیوان آب دستتونه یه 7-10 تا قرص آرامش بخش بخورین. حالا لیوانو بذارین زمین، چون میخوام یه چیزی بگم که احتمال داره فکتون بخوره زمین. مجموع 3 تا اختلاس و دزدی که این آخری تو مجلس بهش پرداختن، مثل چای دبش، مثل مفقود شدن 15 میلیارد یورو، مثل ناپدید شدن 8 میلیون سکه تو بانک مرکزی، طبق نظر کارشناسان اقتصادی مبلغی حدود 1 بیلیارد و 780 بیلیون و 568 هزار میلیارد تومان. بودجه کشور در سال 5000 میلیارد تومان. یعنی فقط این 3 تا که گفتم مساویه با بودجه 356 سال کشور. حالا مجدد